دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلینگ خوش اومدید. امروز برای پاسخ دادن به این سوال که چرا مردانی با لباس زنانه روی صحنه تئاتر میرفتن میخوایم بپردازیم. برای رسیدن به جواب این سوال میشینیم پای خاطرات پرویز خطیبی، هنرمند قدیمی رادیو ایران. پس بشنویم خاطره امروزمون را. مردانی که با لباس زنانه روی صحنه تئاتر ظاهر میشدند. در سالهای بعد از کودتای 1299 رضا شاه سعی کرده بود تو بعضی موارد از آزادی‌های فردی حمایت کنه. ولی به علت قدرت فراوانی که پیشواهای مذهبی داشتند، این امر به آسونی میسر نمیشد. خصوصاً که جامعه ایرانی تو اون روزگار در حقیقت یه جامعه عقب افتاده محسوب میشد و از نظر فرهنگی در سطح پایین قرار داشت. موسیقی اگرچه تو پشت درهای بسته و تو مهمونی‌های اعیان و اشراف و حتی افراد متوسط به کار گرفته میشد، اما هنوز مردم برای موسیقیدانا، اهم از خواننده یا نوازنده، ارزشی قائل نبودند. خیلی از نوازندگان قدیمی اون روزها تار و یا ضرب خودشون رو تو بخچه میپیچیدن تا از سرزنش اهل محل در امان باشن. تو چنین شرایطی یه گروه از عاشقان نمایش که از ممالک فرنگ دیدن کرده بودند و می‌خواستن تئاتر مدرن رو در ایران رواج بدن، قدم به میدون گذاشتن. در گذشته تئاترهای سنتی یا همون روحوزی که از تزیه ریشه گرفته بود و درباریان و مخصوصاً شخص ناصرالدین شاه مشوق اون بودن، مهمترین و بهترین سرگرمی به شمار می اومد. افرادی چون حاجی لرو و کریم شیره‌ای تو کاخ پادشاه و اندرون تئاترهای کمدی انتقادی اجرا می‌کردند که البته زنی تو نمایش شرکت نداشت و مردم اگرچه دلقک‌های درباری رو میپسندیدند، اما برای اونها شخصیتی قائل نبودند. آغاز کار گروه فرنگدیده در دورانی که ذکر اون رفت با مشکل زیادی همراه بود. یکی از این مشکلات عدم دسترسی به زنان بازیگر بود. با توجه به اینکه هر داستانی روی صحنه میاد، بایستی رنگ و جلای عاشقانه‌ای هم داشته باشه تا تماشاچی رو مجذوب خودش کنه. تئاترهای اولیه آنچنان مورد استقبال قرار نگرفت. به ناچار دستاندارکاران به زنان ارمنی متوسل شدند که تو اون روزها آزادی بیشتری داشتند. معمولا خانم‌های ارمنی برخلاف امروز حق داشتند بدون حجاب و با کلاه‌های جور و جور تو خیابونا ظاهر بشن و به همین جهت هم حضور اونها تو نمایشنامه‌های مختلف سر و صدایی به وجود نمی آورد. یکی از اولین زنان ارمنی که در ایران به روی صحنه تئاتر رفت، مادام پری آقا بابایف بود که صدای گرمی هم داشت. بعد از اون خانم لیلی لازاریان، معلم رقص و بالاخره لورتا، همسر عبدالحسین نوشین. اینها در نمایشنامه‌ها شرکت می‌کردند. جالب اینه که قبل از شرکت بانوان ارمنی در تئاتر نقش بانوان رو مردای جوانی که خوش‌سیما هم بودند به عهده می‌گرفتند. دو نفر از این بازیگرا فضلالله بایگان و سرهنگ عبدالرحیم اعتماد مقدم بودند که اولی یعنی بایگان تا سال 1330 فعالیت هنری مداوم داشت و نفر دوم سرهنگ اعتماد مقدم سالیان دراز با اسماعیل مرتاش همکاری می‌کرد. علاوه بر این دو نفر، هنرمندی به نام کنگرلو معمولاً نقش کلفت خونه رو بازی می‌کرد که با شلیته و تنبون روی صحنه ظاهر می‌شد. بعد از سال 1304 که جامعه باربد و کمدی اخوان بر فعالیت‌های خودشون اضافه کردند، رفته رفته خانم‌های مسلمان به سوی این گروه‌ها جلب شدند. این خانم‌ها عبارت بودند از رقیه چهرآزاد، ایران دفتری، ملوک حسینی، پروین، عزت روحبخش، خواننده معروف، پرخیده، شکوفه و یکی دو نفر دیگه. داستان چهرآزاد داستان جالبیه که من از زبون خودمون شنیدم. میگفت تازه با همسرم مهندس نعمت ناصر ازدواج کرده بودم. شوهرم از عشق و علاقه من نسبت به بازیگری آگاه بود و در ضمن خوب میدونست که تو اون زمان هنرپیشگی خصوصا واسه خانوما جرم بزرگی محسوب میشه. یه شب حرف دلمو باش در میون گذاشتم و با کمال تعجب و حیرت دیدم که با این مسئله نه تنها مخالفتی نکرد، بلکه 100% موافق بود. فوراً دست به کار شدم و اولین پیشنهادی که از جانب گروه خیرخواه و ملک‌آرا شده بود و پذیرفتم. بعد از یک دوران طولانی تمرین، شب نمایش با یه دنیا عشق و آرزو و در ضمن ترس و وحشت روی صحنه رفتم. بازی من با موفقیت همراه بود. اما آخر شب که نمایش تموم شد، خبر آوردن که عده‌ای بیرون سالن جمع شدن و قصد دارن منو کتک بزنن. مدتی به بحث و گفتگو گذشت و بالاخره همسرم دستمو گرفت و منو سوار درشکه کرد و به منزل برد. از اون گروه که قصد هجوم داشتن، کوچکترین صدایی در نیومد و نمایش ما چند شب دیگه هم ادامه پیدا کرد. بعد از خاتمه تئاتر، یکی از متعصبین محل به شوهرم پیغام داد که اگه جلوی همسرتو نگیری و باز هم به این کار ادامه بده، حکم میکنم و روز روشن و در حضور مردم سنگسارش میکنم. مهندس به اون آقا جواب داد که به موجب احکام شرع و قوانین موجود، زن باید مطیع و فرماندار من باشه که هست و هر کاری که صورت داده به درخواست و دستور من بوده. بنابراین دلیلی نمیبینم که جناب عالی حکمی صادر کنید. در واقع شجاعت و استقامت شوهرم بود که به من اجازه داد کار هنریمو دنبال کنم
وگرنه چه بسا زنایی که در آرزوی بازیگری در کنج خونه‌ها پوسیدن. به هر حال من از همون زمان اسم مستعار چهره آزاد رو واسه خودم انتخاب کردم. ایران دفتری یکی دیگه از زنان بازیگر به تشویق همسرش زیا دفتری بدون حجاب روی صحنه رفته بود. شاگرد اولین دوره هنرستان هنرپیشگی بود. اونم مثل چهره‌آزاد با عزمی راسخ و قلبی پر از امید مقاومت کرد تا دوران شکوفایی تئاتر آغاز شد و تماشاخونه‌های تهران و تئاتر فرنگ و تئاتر فردوسی و تئاتر سعدی و غیره صحنه هنرنمایی زنان هنرمند شدند. ملوک حسینی که تو سالهای آخر عمر دیگه به روی صحنه تئاتر نمیرفت، ولی هر شب تو تماشاخونه‌ها و بین همکاراش دیده میشد. تعریف میکرد که من از یه خانواده مذهبی بودم و تو یکی از محلات پرجمعیت جنوب شهر اقامت داشتم. در تمام مدتی که من به روی صحنه بودم و در نمایشنامه‌ها شرکت میکردم، نه اعضای خانواده‌ام و نه اهل محل خبر نداشتند. من با چادر تا جلوی در تماشاخونه میرفتم و با استفاده از فرصت خودم رو با زنایی که برای خرید بلیت نمایش اومده بودن قاطی میکردم و به پشت صحنه میرفتم. در واقع موقع بازگشتم پیش از اون که سالن خالی بشه، ناچار بودم از در پشت صحنه خارج بشم و خودم رو بین سیل جمعیت بندازم و به طور ناشناس به خونه برم. یه شب حادثه جالبی اتفاق افتاد. شاگرد مسگری که همیشه تو محل چشمش به دنبال من بود، منو تو خیابون لاله‌زار، محل نمایش تو گراند هتل بود، تعقیب کرد. به نظر می‌رسید که نسبت به من و کار هر شبم سوء ظن پیدا کرده و می‌خواد بدونه من کجا میرم و چیکار می‌کنم. وقتی احساس کردم که در تعقیب منه، به جای اون که به گراند هتل برم، به مطب دندونسازی که توی یکی از کوچه‌های لاله‌زار بود رفتم و تو اتاق انتظار نشستم. بیمارایی که انتظار می‌کشیدند، یکی یکی داخل اتاق رفتن و نوبت من شد. خواستم دروغی سرهم کنم و چیزی بگم، ولی نتونستم. و موقعی به خودم اومدم که روی صندلی دندونساز نشسته بودم و اون داشت دندونامو معاینه می‌کرد. تصادفاً یکی دو تا دندون کرم خورده داشتم. دکتر چسبید که بهتر اینا رو پر کنیم. گفتم فرصت ندارم. گفت 10 دقیقه‌ام طول نمی‌کشه. امروز خالی می‌کنم، پس فردا که بیای پر شده تحویلت میدم. اینو گفت چرخ و سوزن رو به کار انداخت و دندون منو سوراخ کرد. اونقدر دردم اومد که بی اختیار اشک از چشام سرازیر شد. وقتی از چنگ دکتر نجات پیدا کردم و با استفاده از شلوغی خودمو به سالن نمایش رسوندم، چیزی به شروع برنامه باقی نمونده بود. همه دستپاچه شده بودن که چه بلایی سر من اومده. وقتی من وارد شدم و دیدن که اشک میریزم، با سماجت تمام علت جویا شدن. گفتم یکی از نزدیکام فوت کرده. خاله‌مو این دروغ برام خیلی گرون تموم شد. چون مجبور بودم تا 40 روز در عزای خالم که هرگز نداشتم لباس سیاه بپوشم. فرخی یکی از بازیگران برجسته تئاتر و سینما بود. کار هنریشو با آکروبات شروع کرد. اون روزایی که ما محصل جوونی بودیم و عصرا به باغ ملی میرفتیم و با صرف یه فالوده و یا بستنی به ارکستر گوش میدادیم و عملیات آکروباسی میدیدیم. فرخیده دختر جوون و زیبایی بود که با یه گروه معروف 3 نفره همکاری داشت. توی تابستون که حمید وفادار، برادر مجید وفادار با اون برخورد میکنه، از همکارش میشنوه که فرخیده صدای خوبی هم داره. تصمیم میگیره که به اون دختر جوون تعلیم آواز بده. این آشنایی سرانجام استاد و شاگرد رو به کلاس عشق میکشونه و بعد از مدتی با هم ازدواج میکنن. فرخیده از آکروبات به تئاتر میره و تو نمایش امیرارسلان نامدار که طولانی ترین نمایش اون زمان بود، 4 سری و هر سری 5 پرده با حسین خیرخواه، هنرمند معروف هم بازی میشه. خیرخواه جوون که امیرارسلان بود و یک کتاز صحنه است، دل به عشق فرخیده میبنده و فرخیده که گویا با حمید اختلافایی هم داشته، از اون دل میکنه و به عقد و ازدواج خیرخواه در میاد. من فرخیده رو از نمایش امیرارسلان میشناسم. نمایشی که هر شب تماشاگر صحنه‌های اون بودم و بازیگران اون رو ستایش میکردم. معزالدین فکری تو نقش قمروزیر و قدرت منصور در نقش شمس وزیر ظاهر میشدن و نقش زمرد غلام وفادار امیرارسلان رو هم محمود ظهیرالدینی به عهده داشت. بازیگری که به شکل الماسخان داروغه در اومده بود، ارباب پارسی، صاحب مغازه پارسی تو خیابون لاله‌زار بود که هیکلی چاق و شکمی بزرگ داشت. حالا صحبت از غلام سیاه امیرارسلان نامدار شد. بذارید از اولین زن سیاهی که تو صحنه تئاتر ظاهر شد بگم. شکوفه و مادرش هر دو عاشق تئاتر بودن. مادر که هرگز نتونسته بود به آرزوش برسه، همون روزای اول که زنها به صحنه تئاتر راه پیدا کردن، شکوفه رو به دست کنگرلو و شاهزاده ملک‌آرا سپرد. شکوفه هر وقت به دیدار هنرمندای قدیم و جدید میومد، گل از گلش میشکفت. اون تو نمایش‌های نادرشاه و امیرارسلان و لیلی و مجنون و خسرو و شیرین شرکت کرده بود و هر وقت به تماشای نمایشی میشست، به یاد روزی میافتاد که خودش روی صحنه هنرنمایی میکرده. شکوفه مثل یک منتقد کارکشته از بازی‌ها و از کارگردانی‌ها و حتی از استادا ایراد میگرفت. عزت روحبخش خواننده معروفم تو اوایل جوانی 1-2 بار روی صحنه تئاتر رفت و تو نمایش‌های موزیکال شرکت کرد.
به جز روح بخش لورتا هم صدای خوبی داشت. لورتا هم صدای جذابی داشت. با آواز معروفش دوستان شرح پریشانی من گوش کنید، با آهنگ محمد شب‌پره هنوز که هنوزه تو گوشم زنگ میزنه. یکی دیگه از زنایی که در آغاز کار بدون حجاب روی صحنه رفت و مدتی مدید قهرمان نمایش‌های کمدی اجتماعی بود، پروین نام داشت که اکثراً با گرمسیری و ملکارا کار میکرد. پروین در ایفای نقش‌های مختلف مهارت کامل داشت، ولی در سالهای آخر عمر با فقر دست به گریبان شده بود. از بین بانوان هنرمندی که نام بردم، 2 تن از اونها یعنی پرخیده و چهره‌آزاد سالهای متمادی با من همکاری داشتن. چهره‌آزاد به همراه اسمت صفوی و نیکتاج صبری تو برنامه‌های رادیویی من از سالهای 22 تا 27 شرکت داشت. به علاوه بر نمایش‌های ارائه شده تو تئاتر فرهنگ، در فیلم دستکش سفید محصول 1330 هم نقش جالبی رو به عهده گرفته بود. پرخیده تو نمایشنامه اولتیماتوم با تفکری و تهرانچی شرکت داشت که من این نمایشنامه رو بعداً به صورت فیلم درآوردم و اسمشو زنده باد خاله گذاشتم. سال 1331. پرخیده در سال 1344 بعد از یک عمل جراحی قلب در تهران درگذشت. از اون فیلم‌های زیادی به یادگار مونده. دوستان این هم از این خاطره. باز هم به دیدن ما بیاید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و با امید دیدار.